اولین بلوپرینتی که ما داریم باش کار میکنیم ممکنه صفحه‌ای که برای شما باز میشه یه مقداری ترسناک باشه، اما این صفحه به مرور زمان انقدر به چشم شما آشنا خواهد بود و عادت میکنید بهش که نه تنها ازش نمیترسید بلکه با اشتیاق و در واقع لذت بیشتری باش کار میکنید. بلوپرینت معمولاً از چند قسمت اصلی ساخته شده. قسمت سمت چپ بالا ما معمولاً پنل کامپوننت رو داریم. حالا اینا رو به تفصیل توضیحشون میدم. پایین تر مای بلوپرینت رو داریم که این مای بلوپرینت در واقع جایی هستش که تمام فانکشن ها، توابع و متغیرهایی که ما توی بلوپرینت استفاده میکنیم رو میتونیم توش جا بدیم. در واقع این قسمت بلوپرینت تداعی کننده فایل .h در C++ هست. یعنی کاری که ما توی C++ انجام میدیم توی فایل .h دقیقا همون کار رو اینجا توی قسمت My Blueprint انجام میدیم. در قسمت بالا یه سری گزینه داریم که فعلا بهشون کاری نداریم، به وقتش بهشون میرسیم. در قسمت سمت راست دیتیل رو داریم. دیتیل در واقع باش آشنا هستید از ویدئوی قبلی. هر قسمتی، هر نودی، هر فانکشنی، هر متغیری دیتیل مخصوص خودش رو داره. به عنوان مثال من اگر بیام روی این متغیر کلیک کنم میبینیم که یه سری اطلاعات مختص به اون متغیر رو به ما نشون میده. حالا میریم سراغ پنل کامپوننت. کامپوننت در واقع اون ساختار کلی اکتور شما رو شامل میشه. دوباره برمیگردیم به مثال سلاح. شما اگر یک اسلحه‌ای توی بازی داشته باشید، این اسلحه شما در واقع یک فرم خارجی داره، یک رنگی داره، صدا داره و یه سری جلوه‌های بصری موقع شلیک کردن داره، دود داره، آتیش داره. تمام اونها توی پنل کامپوننت ساخته میشن. یعنی ما تمام اونها رو میایم و اینجا تعریفشون میکنیم. در قسمت وسط بالای صفحه ما 3 تا تب میبینیم. تب ایونت گراف تبی هست که در واقع جایی هست که شما کدتون رو مینویسید و تمام اون کارهایی که میخواید اون اکتور شما واسه شما توی بازی انجام بده کدش اینجا نوشته میشه. اون قسمت ویژوال اسکریپتینگی که من همیشه تکرار میکنم اینجا اتفاق میفته و در واقع کدهایی که شما توی C++ تایپ میکنید اینجا به صورت نود واسه شما در دسترسه. میتونید راست کلیک کنید روی این صفحه و اون نود رو فراخوانی کنید و با وصل کردن این نودها به هم دیگه میتونید کدتون رو بسازید. کاری که ما امروز قرار انجام بدیم توی ویوپورت هست. در رابطه با کانستراکشن اسکریپت هم توی یک ویدیو مفصل صحبت میکنیم. در رابطه با ایونت گراف هم همینطور، ولی صحبت اصلی ما امروز روی ویوپورت و قسمت کامپوننت پنل هست. کامپوننت پنل ما از 2 بخش تشکیل شده. اگر روی گزینه اول موس رو نگه دارید به شما میگه که کلاس این کامپوننت از BP Goblet هست، parent کلاسش actor هست و این parent کلاس رو ما کجا انتخاب کردیم؟ جایی که اومدیم راست کلیک کردیم، بلوپرینت رو انتخاب کردیم و اینجا جایی بود که ما باید parent در واقع کلاس بلوپرینتمون رو انتخاب کنیم که نوع پرنتش چه نوع پرنتی خواهد. جای دیگه ای که پرنت کلاس رو به شما نشون میده قسمت بالا سمت راست هست که نوع پرنت کلاس رو اینجا اکتر زده همونطور که ما انتخاب کردیم. گزینه دوم در واقع روت کامپوننت ما هست، یعنی در واقع ریشه تمام اجزایی که قراره این بلوپرینت ما رو تشکیل بدن اینجاست. کاری که من میخوام اول از همه بکنم اینه که من میام و بلوپرینتم رو
توی لولم درگ و دراپ میکنم. این آیکونی که شما اینجا میبینید توی ادیتور قابل رویت هست، اما به محض اینکه من دکمه پلی رو بزنم، جهت کاراکتر هم به سمت همین آبجکت است، اما به محض اینکه من دکمه پلی رو بزنم میبینم که من هیچی نمیتونم ببینم اینجا. چرا؟ چون این آیکون فقط برای نشون دادن موقعیت مکانی بلوپرینت توی لول شما هست و زمانی که شما دکمه پلی رو میزنید و کامپایلیشن شروع به انجام میشه شما چیزی نمیبینید، چون ما توی بلوپرینتمون چیزی نداریم. پس وقتشه که ما شروع کنیم به اضافه کردن یک سری اجزای مختلف به بلوپرینت. از گزینه اد، اگر من اد رو بزنم میبینم که یک عالمه کامپوننت که ممکنه خیلی ترسناک هم باشه اینجا واسه من نمایش داده میشه. خب من از کدوم کامپوننت باید استفاده کنم و چرا از اون باید استفاده کنم و اینا داستان خودش رو خواهد داشت که بسته به نیاز شما میتونید کامپوننت خاصی رو از اینجا انتخاب کنید و به بلوپرینتتون اضافه کنید. اما من میخوام با یک مثال خیلی خیلی ساده شروع کنم. میام و یک مکعب به بلوپرینتم اضافه میکنم. این مکعبی که به صورت پیش‌فرض به بلوپرینتم اضافه کردم، اگر من برگردم توی لولم میبینم که این مکعب اینجا ظاهر شده و اگر دکمه پلی رو بزنم میبینم که این مکعب اینجا هست. حالا چرا نصف است؟ به خاطر اینکه نصفش توی زمینه. من اگر اینو بگیرم و بکشمش یه مقداری بالاتر، دوباره پلی رو میزنم و میبینم مکعبم توی مپ ظاهر شد. من اینجا کلی کار میتونم بکنم با این مکعب، به این صورت که اگر مکعب رو انتخاب کنم، پنل دیتیل مخصوص به اون مکعب واسه من اینجا فعال میشه. میتونم لوکیشنش رو تغییر بدم، بیارمش بالاتر و به صورت ریل تایم این تغییرات ریفلکت میکنه توی ویوپورت من و اگر من دکمه پلی رو بزنم میبینم که این تغییرات اعمال شده و اینجا میتونم موقعیت مکانی، روتیشن و حتی مقیاس اندازه این مکعب رو تغییر بدم. اگر بخوام اندازه این مکعب رو به صورت دستی تغییر بدم، دو تا گزینه دارم. یکی این که به صورت دستی تمام مختصات رو وارد کنم. مثلا من در محور X الان میام و این رو یه مقدار بزرگترش میکنم، در محور Y هم میام همین کار رو انجام میدم و در محور Z هم همین کار رو انجام میدم. میرم توی لول و میبینم که این مکعب دقیقاً تغییرات من رو گرفته. منتها اگر بخوام به صورت یک دست این مکعب رو بزرگش کنم، مثلا مکعب من اندازش واسه لول من خیلی کوچیکه، من میخوام تمام این مقدار رو 2.5 برابر کنم، به جای اینکه بیام دونه دونه اینا رو 2.5 برابر کنم، میام از این گزینه قفل استفاده میکنم. وقتی که این قفل فعال باشه، هر تغییری که من توی یکی از این متغیرها بدم و اینتر رو بزنم، تمام متغیرهای دیگه هم به همون صورت به همون اندازه تغییر میکنن. من اگر بیام این رو 10 برابرش کنم، سایز آبجکت من توی تمام ابعاد 10 برابر میشه و این تغییر توی مپ من هم قابل مشاهده است. خب ما یه دونه کیوب اینجا اضافه کردیم و یاد گرفتیم که چطوری تغییر سایز بدیم یا موقعیت مکانیش رو تغییر بدیم. آیتم های دیگه‌ای که شما از منوی دیتیلز در دسترستون هست اینه که متریال این کیوب رو میتونید تغییر بدید. مثلا من اگر بخوام رنگ کیوبم رو به نارنجی تغییر بدم، از متریال پیش‌فرضی که توی پروژه من هست میتونم استفاده کنم، یا میتونید متریال خودتون رو اضافه کنید یا به هر صورتی. من میام و این رنگ نسبتاً قهوه‌ای نارنجی رو انتخاب میکنم. کیوب من رنگش تغییر میکنه و وقتی برگردم به لولم میبینم که رنگ کیوب من توی لول هم تغییر کرده. اگر پلی رو بزنم
میبینم که کیوب من به اون رنگی که خواستم در اومده. و در ادامه یه سری تنظیمات دیگه در رابطه با کلیژن این آبجکت من هست. حالا کلیژن چی هست؟ کلیژن توی فارسی به برخورد یا سطح برخورد یا همچین چیزی میشه ترجمهش کرد. اما این کلیژن چیکار میکنه؟ کلیژن خیلی کارا میتونه بکنه. ما انواع اقسام مختلف کلیژن داریم. شما اگر این منو رو باز کنید میبینید که یه کلیژن دیفالت داریم. بذارید من این کلیژن رو کامل بازش کنم. اگر من دیفالت رو انتخاب کنم میبینم که در واقع کلیژن من حالا رفت به دیفالت انجین. اگر کاستم رو انتخاب کنم میتونم انتخاب کنم که این سطح من چیا رو بلاک کنه و چیا رو بلاک نکنه. مثلا سطح من الان کامرا رو بلاک میکنه و اگر من کامرا رو ایگنور کنم، پان رو هم ایگنور کنم و بلوپرینتم رو کامپایل کنم، برگردم توی لولم پلی رو بزنم، میبینم که من میتونم برم داخل کیوبم و ازش رد بشم. حالا اگر برگردم و هم کامرا و هم پان رو دوباره بلاک کنم، بلوپرینتم رو کامپایلش میکنم، دوباره برمیگردم به، بذارید من سایز این کیوب رو برگردونم به حالت قبلیش یا حداقل 5. 10 خیلی بزرگه، بیارمش مقداری بالاتر. اگر دوباره پلی کنم میبینم که دیگه من نمیتونم رد بشم از کیوبم. چرا؟ چون داره کامرای من و کاراکتر اصلی من رو بلاک میکنه و نمیذاره ازش رد بشم. این یکی از کارهایی است که کلیژن انجام میده. از کلیژن میتونیم توی کدنویسیمون هم بهره ببریم. میتونیم براش تعریف کنیم که زمانی که برخورد با آبجکت دیگه ای رخ داد چه کاری واسه ما انجام بده. کلیژن یکی از پرکاربردترین مفاهیم توی بازیسازی با آنریل انجین هست. نه تنها با آنریل انجین بلکه تو خیلی از موتورهای بازیسازی دیگه. و در ادامه حالا یه سری در واقع آپشن های دیگه هست که شما میتونید باشون بازی کنید و چکشون کنید خودتون. بسته به نیازمون ما برمیگردیم و این آبجکت ها رو، این آیتم ها رو بررسی میکنیم در ادامه. حالا من میام و این کیوب رو پاک میکنم.